هیچ نظریه‌ای، چیزی که نظریه در مورد آن است را تغییر نمی‌دهد. انسان همون چیزی است که همیشه بوده است. احساس علاقه می‌تواند به عنوان نوعی سیگنال عصبی عمل کند و ما را به حوزه‌های پربار تحقیق هدایت کند. من با استفاده نظامی از حیوانات مخالفم، همچنین با استفاده نظامی از انسان‌ها نیز مخالفم. ما هنوز ندیده ایم که انسان می‌تواند از انسان چه بسازد. اگر اصرار دارید که حقوق فردی خیر مطلق است، آنگاه کل ساختار جامعه سقوط می‌کند. مشکل واقعی این نیست که آیا ماشین‌ها فکر می‌کنند، بلکه این است که آیا انسان‌ها فکر می‌کنند. اگر پیر هستید، سعی نکنید خود را تغییر دهید، محیط خود را تغییر دهید. ما نباید کتاب‌های بزرگ را آموزش دهیم، ما باید عشق به مطالعه را آموزش دهیم. آموزش آن چیزی است که زمانی زنده می‌ماند که آموخته‌ها فراموش شوند. تا زمانی که شیوه‌های آلودگی رها نشود، محیط زیست به وخامت خود ادامه خواهد داد. عواقب یک عمل بر احتمال وقوع مجدد آن تأثیر می‌گذارد. نمی‌دانم می‌خواهم دین را اصلاح کنم یا نه، ترجیح می‌دهم از شر اون خلاص شوم. محیط عملهای افراد را شکل می‌دهد. چیزی که جستجو شده و پیدا شده هرگز نمی‌تواند جستجو را ایجاد کند. زمانی که فرد درمانده است، جامعه زود حمله می‌کند. به من فرزندی بده تا او را به هر شکلی در بیاورم. یادم می‌آید وقتی دانشجوی سال اول دانشگاه بودم، هنوز از این که تا حدودی نگران مذهب بودم، اذیت می‌شدم. یادم می‌آید پیش استاد فلسفه رفتم و به او گفتم که ایمانم را از دست دادم. فردی که تنبیه شده است، تمایل او برای اینکه مثل قبل برخورد کند، کمتر نشده است. در بهترین حالت او یاد می‌گیرد که چگونه از تنبیه اجتناب کند. حتی کار پیش پا افتاده شستن ظروف با دست، نمونه ای از کارهای کوچک و فعالیت‌های شخصی است که روزگاری زندگی روزمره مردم را پر از احساس موفقیت می‌کرد. افرادی که شرایطی را که ما در آن زندگی می‌کنیم کنترل می‌کنند، دلیلی ندارند به فراتر از 5 یا 10 سال آینده فکر کنند. شکست همیشه یک اشتباه نیست، بلکه ممکن است بهترین کاری باشد که در آن شرایط می‌توان انجام داد. اشتباه واقعی این است که دست از تلاش بردارید. من زندگیم را هدایت نکردم، من طراحیش نکردم، هیچ وقت تصمیم نگرفتم. چیزهایی همیشه پیش می اومدند و آنها را برای من می ساختند. زندگی همین است. شما می توانید در این دنیا به سادگی با تعدادی جملات منطقی خیلی خوب با مسائل کنار بیایید. وقتی به چیز جالبی برخورد کردید، بقیه چیزها را رها کنید و آن را مطالعه کنید. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.